با شما هستیم در بخش پرده نقره‌ای و مهمان امروز ما خانم صابره ابراهیم خیل هستند، یکی از پیشکسوتان سینما با ما در این بخش و دعوتشون کردیم و میخوایم در مورد کارها و برنامه‌هایشون همراهشون صحبت داشته باشیم. سلام خانم ابراهیم خیل، سلام با شما، صبح بخیر، خوش آمدین. سلام، صبح شما بخیر. من چنان سلام های خدا خدمت تمام بیننده های برنامه صبح بخیر و تمام هموطنان عزیزم چی در افغانستان هستن چی در سر تا سر دنیا هستن تقدیم میکنم. امید است در لباس ساعت و عافیت خوش و خوشحال کنار تلویزیون های خود نشسته باشن و برنامه شما را تماشا کنن. بسیار خوش آمدین، خوشی بیشتر بر ما را بخشیدین که آمدین در برنامه ما. سلامت باشین، شما لطف کردین. پس از مدت زوانا کسی که عاشق کرکترشان شخصا خودم هم بودم و امروز اینا را از نزدیک اینجا با خود داریم، قسمی که مریم جان گفتن، خانم صابره ابراهیم خیل، که هر کس و ناکسی که حماسی عشق ببینه و فکر میکنه که ای کسایی که کار کردن کجاها هستن، چی میکنن، مصروف چی کاروار هستن. بانو صابره ابراهیم خیلی یکی از امو جمله کسا بود که امروز خوشبختانه در کنار ما هستن. ما خوش آمدید میگیم اتان. سلامت خوش آمدید. شما لطف کردین، میربان هستید. بین از حماسه آغاز بکنیم گپای خدا. بفرمایین، لطف کردین شما. حماسی عشق چه زمان بود و دقیقا بیاد دارین که کجاها تصویر برداریش؟ بله، فیلم حماسه عشق در سال 1366 فیلم برداریش آغاز شد و زیادتر فیلم برداریش در سمت شمال مزار شریف بلخ فیلم برداری شد. قسمت های هم در کابل بود، اما زیادتر چون داستان ارتباط به سمت شمال می گرفت، بنابراین تمام فیلم برداریش در سمت شمال افغانستان که مزار شریف و بلخ در بر می گرفت فیلم برداری شده. خانم صابره، شما سالای کار سینما را آغاز کردین که یک اندازه بر مردم سینما شاید ناآشناتر بود و یا اگر هم آشنا بود، ای که یک دختر در سینما کار کنه بر مردم یک اندازه شاید به نحوی قابل قبول نبوده، و ای که شما او زمان کار را شروع کردین، از او تجربه تان بر ما بگوین، کدام سالا شما کار در سینما را آغاز کردین به شکل ابتدایی؟ ما تقریبا 12 سال داشتم، صنف 6 مکتب بودم که کار در رشته تمثیل، البته با ریاست هنر ادبیات رادیو تلویزیون ملی آغاز کردم، نظر به علاقمندی که داشتم. وقت آستاستا به اصطلاح سنم رشد میکرد، کارگردان ها علاقمند میشدن که مرا در فیلم های خود نقش های مرکزی رو بتن، اما فامیل ما مخالف ما بود، مخصوصا پدر خدا بیامرز ما. بر من میگفت که بچیم همه قدر کفایت میکنه، به مخواست تا روزویت رسیدی دیگه، چون شرایط درست نیست، ضرور نیست که به اصطلاح دیگه رشته را دوام بدی. اما چون خود من بی‌حد علاقمندی داشتم، بی‌حد آرزو داشتم، حتی کار روزهایی شد که من به خاطر عشق به رشته خود اعتصاب غذایی کردیم که فامیل من مجبور شوند که مرا اجازه بدن که من کار کنم در این رشته، مخصوصا در فیلم حماسه، تا ای که من به اصطلاح اجازه از زیره به دست آوردم که من کار کنم در این فیلم. و واقعا بعض وقت که فکر میکنم میگم یک وقت آدم جوان میباشه چقدر از خود گذر میباشه، چقدر به اصطلاح بی پروا میباشه، اصلا پروای هیچ چیز نداره، فقط به مو عشق خود، به مو چیزی که آرزوش هست میاندیشه، به مو چیزی که میخواه به دست بیاره. اولین کار تصویری تان بود حماسه؟ نه خیر، نیمه تئاترای بسیار، من شروعای کار من نمایشنامه های تلویزیونی بود در تلویزیون ملی، تئاتر بود و برنامه های رادیویی بود،
دیالوگ ها، دراما ها و داستان های دنباله‌دار بود. من گفتم که اول من کار از رادیو و تلویزیون ریاست هنر ادبیات رادیو تلویزیون ملی آغاز کردیم. بله، فیلم های خیلی خوبی داشتیم و هنوز هم داریم. میشه از مردار قول است یاد کردیم، میشه از نخستین فیلم عشق دوستی یاد کرد، حماسه عشق بانو صابره در او فیلم حماسه آفرینی کردن در خانه و به گفته خودشان چند روزی هم اعتصاب غذایی کردن چون کارشان عشقشان بود. پس از مدت ها زمان یک دوست بسیار صمیمی تان دیدین و دیدن او دوستتان چقدر براتان لذت بخش بود؟ یاسمین یارمل، کسی که در این فیلم هم با شما نقش داشت، دوشادوش شما بود. بله، اون من دیروز دعوت تلویزیون ملی بودم و یاسمین جان دیدم در پالی ازی که یاسمین جان دیدم، کارهای بسیار دوست داشتنی دیگه، خدا که صدیقه جان تمکین و دیگه هم کارهای عزیز ما، واقعا بر من بسیار خوشایند است. وقتی ما به افغانستان میایم، هر بار میرم ما به تلویزیون ملی، به یاد خاطره های گذشته دیدن هم کارهای عزیز دوست داشتنی ما، بر من هر لحظهش خاطره است، هر ثانیش خاطره است. از هر گوشی تلویزیون شما یک گپی دارین، بله، یک خاطره دارین. بله. پس بین ورق بزنین از امو زمانا، شیرین ترین خاطره تان بر ما روایت بکنین، قصه بکنین. بله بله، خاطرات شیرین ما زیاد دارم. یکی از خاطرات ما بود، ما یک تئاتر ثبت میکردیم در پای درفش، اسمش بود که به کارگردانی محترم استاد جنت مکان، استاد رفیق صادق بود. بله. و این تئاتر در باغ بالا ثبت میشد، در یک بلندی بود. ما که اونجا رفتیم، گپ به سر لباس شد. ما گفتم من این لباس ها نمی پوشم، این لباس ها می پوشم. پیران های ماکسی بود، تاج به سر می زدن، فرشته ها بودن. یک بار من گفتم من این لباس ها نمی پوشم، این لباس ها می پوشم. اما رژیسور از برنامه عبادالله پتنگ بود، بر من گفت که تو دیگه دمی هر چیز نازدانگی می کنی، هر چی که دلت خواست امور می خواهی، اولا اتر نمیشه. گفتم که نمیشه، من میرم. من دیگه از این سر کو پایان شدم که برم طرف پایین شم، از کو بیایم طرف باغ بالا. حالا من دیگه میایم، یک دفعه استاد گفت بچیم بیا، استاد رفیق صادق خدا بیامرزه، بسیار انسان شریف، بسیار شخص نیکو بود، استاد بسیار خوب ما بود، خداوند مغفرتش کنه. میگه او دختر کجا میری؟ بیا نرو. گفتم نه استاد، من میرم خانه، دیگه گیری هم میکنم. دختر جان بیا گیریه نکو، خیر است، یا از تو بزرگتر از گپ نزدید، بیا خیر است، هرچی که میخوای اموره بخوش. گفتم نه استاد، هرچی که گفت قبول نکردم. یک دفعه صدا کرد، گفت صابره جان، صابره جان. گفتم چی میگه استاد؟ گفت بچین، گفت دای کوا گرگ است، گفت که بری گرگ میخورید. حال دیگه من اینطور ترسیدیم، خیران پانی از این که من طرف پایین برم، دیگه حال من چیز طرف بالا، پس در این بلندی روان هستم که مزید به پیش از اینا برستم که مرا گرگ نخورم. از مهارت دیگه کار کرد. دیگه سن سال من مقدر نبود، تقریبا 14 سال 15 سال عمر داشتم. این هم یکی از خاطرات خوشم است که هیچ وقت فراموشم نمیشه. خانم صابره، از خانواده بگوین از کجا زندگی میکنین؟ ما فعلا خود در افغانستان نازنین دوست داشتنی خود هستم. تقریبا مدت 25 سال میشه من در جرمنی زندگی میکنم. و اعضای خانواده؟ اعضای خانواده اولادایم هستن. چند اولاد دارین؟ دو اولاد دارم، دخترکم 25 سال داره، الهه جان است نامش، پسرم مسعود جان است اسمش، 22 سال عمرش است. دیگه مصروف تحصیلات عالی خود هستم، تحصیلات خود پیش میبرم. خیلی سپاسگزار هستیم، آرزوی سلامتی و جانجوری براتان داریم، برای هم برای همه فامیلتان، برای خودتان خصوصا چند روزی که اینجا هستیم. زنده باشین، ممنون شما. خوشحال شدیم، خوشحال شدیم از اینکه آمدین از اماسه عشق بر ما گفتین. سلامت باشین از اینکه شما مرا دعوت کردین به این برنامه بسیار خوب و دیدنیتان. یک دنیا ممنون از شما و همچنان از مریم جان نازنین و از گرداننده برنامه زیبای دوست داشتنی. سلامت باشین، مطمئن هستم با صحبت های شما هموطنان ما رفتن به یاد از امو لحظه ها، امو خاطراتی که
از حماسه عشق داشتن. ما وقفه میگیریم، پس از وقفه دوباره برمیگردیم در بخش سرخط برنامه بامداد امروز.